امروزم مثل همیشه اول آقا سایمون رو بردم بیرون که یه دستشویی ریزی بزنه و یه چرخی هم باهاش زدم، ولی خب هی دستش گیر میکرد لای قلادش، مجبور میشدم بکشم بیرون. بعدم که سایمون رو گذاشتم خونه، رفتم که برم به سمت شرکت. از مترو که اومدم بیرون یه فطیر خوشمزه گرفتم که برای صبحونه بخورم. بعدش هم که تو خود شرکت دیدم خیلی خلوته، گفتم پس بیا یه ویدیو رکورد کنیم. رفتیم تو اتاق و ویدیومون رو رکورد کردیم. بعدش هم که یه مقدار کد زدیم و ویدیو رو ادیت کردیم. بعد از اونم که اومدیم برگردیم خونه، گفتیم یه فیلمی بگیریم از داخل آسانسور. داخل مترو برگشت، پله برقی مثل همیشه خراب بود، پس مجبور شدیم از پله بیایم پایین. برگشتم خونه که اینجا داشت سایمون یه استخون میخورد. بعدش یه مقدار با سایمون بازی کردم، هی خودشون میومد میمالون بهم، خوشش میومد، بچه از صبح تنها بوده. با سایمون یه مقدار بازی کردم و دیگه رفتیم که بخوابیم که آماده بشیم برای فردای دوست داشتنی.